دوستان سلام. توی این ویدیو قراره با هم دیگه دلایل افت شتاب خودرو و شتاب کم ماشین رو متوجه بشیم. تمام دلایلی که باعث میشه که خودرو شما به اندازه کافی توان و شتاب کافی را نداشته باشه بررسی کردیم. دلایل اون رو هم خدمتتون عرض کردیم و در پایان راهکارهایی که نیاز هستش برای از بین رفتن این پایین بودن توان خدمتتون عرض شده. این ویدیو تا انتها مشاهده. اگر خودرو شما راه نمیره یا تو سربالایی ها کم میاره و نیاز به دنده معکوس پیدا میکنه برای طی کردن یک مسیر سربالایی، اول باید بدونید عیب مکانیکی هستش یا برقی و یا عیب سیستم های موتور. زمانی که کشش موتور کمه، خودرو یا موتور یا عیب مکانیکی داره یا عیب سنسورها و عملگرها. برای اینکه بفهمیم عیب مکانیکی داره یا نه، شما باید اول کمپرس موتور رو اندازه‌گیری کنید که با کمپرس سنجی موتور ضعیف بودن آببندی رینگ و پیستون و یا ضعیف بودن آببندی سوپاپ‌ها رو متوجه میشه و اگر این آببندی‌ها درست نباشه و وجود در واقع عیب مکانیکی باعث عدم آببندی بشه، قطعاً کمپرس موتور پایین هستش و خودرو توان و کشش کافی رو نخواهد داشت و باید موتور رو تعمیر کنید. یک عیب دیگه مکانیکی وجود داره که باعث کشش پایین موتور میشه. عیب گرفتگی کاتالیس است. اگر کاتالیس گرفته شده باشه باعث میشه دودهای خروجی به سختی خارج بشن و از طرفی هوای ورودی به موتور هم به سختی وارد میشه و کلا فشار محفظه احتراق بالا بره. در این حالت خودرو به سختی گاز میخوره، در دورهای بالاتر کم میاره و کشش در دنده های بالا در واقع کمتر هستش. همچنین موتور سریعا گرم میشه و آمپر آب خیلی زود به دمای بالا میرسه، چون کاتالیست گرفته حرارت از طریق دودهای خروجی کمتر میشه، یعنی خروج حرارت کمتر میشه و به همین دلیل آمپر آب خیلی زود بالا میاد. مورد بعدی که در کشش کم خودرو تاثیر داره کم بودن فشار بنزین هست. اگر بنزین ورودی به داخل سیلندر کم باشه، قدرت تولید موتور و کشش اون کم میشه. برای تست و بررسی این مورد باید با فشارسنج بنزین فشار پمپ بنزین رو اندازه‌گیری کنید. همیشه یادتون باشه فشار باید 3.5 بار باشه که اگر فشار بنزین کم باشه، خودرو در کشش‌های بالاتر و دور موتورهای بالاتر کم میاد. همچنین شما باید پارامترهایی که هوای ورودی رو اندازه‌گیری میکنن مثل سنسور مپ، این رو باید این پارامترها رو بررسی کنید، چون ECU بر حسب اون پارامترها میزان پاشش رو تعیین میکنه و این پارامترها در واقع پارامترهایی که ECU میگیره از موتور از طریق سنسور مپ، سنسور دریچه گاز، سنسور اکسیژن، سنسور دمای آب، این پارامترها و اطلاعات رو دریافت میکنه و باید این سنسورها رو از نظر پارامتری و کارکردی بررسی و تست کنید. پارامتر سنسور مپ یا فشار مانیفول یعنی فشار هوای ورودی. اگر موتور عیب مکانیکی داشته باشه یا کاتالیز کیپ باشه، هر دو این مورد باعث میشه که پارامتر این سنسور در حالت روشن، خودرو روشنی، افزایش پیدا کنه. پارامتر استاندارد برای این سنسور برای هر موتوری متفاوته، اما به طور کلی بین 280 تا 380 هستش. اگر کاتالیست کیپ باشه این عدد تا نزدیکای 400 میره و اگر عیب مکانیکی وجود داشته باشه این عدد تا 500 هم میره. اگر هم این پارامتر درست بود باید پارامتر زمان پاشش یا اینجکشن تایم رو بررسی کنید. اگر زمان پاشش انژکتورها بیش از حد زیاد بود و از طرف خودرو کشش نداشت و همچنین پارامتر سنسور اکسیژن اول حالت رقیق را نشون میده و در نزدیکی های 1/10 ولت بوده، یعنی زیر 45 صدم ولت را نشون میده، متوجه میشین فشار بنزین کمه و بنزین به میزان کافی نمیرسه. پس زمان پاشش بالا در پارامترها و ولتاژ پایین سنسور اکسیژن مساوی با فشار
پمپ بنزین کم. یعنی ما از این طریق می‌فهمیم فشار پمپ بنزینمون کم. اگه پارامترها درست بود و موتور هم عیب مکانیکی نداره، ممکنه ایراد از برنامه ECU باشه و با دانلودهای اصلاحی و یا ریمپ افزایش شتاب این عیب رفع میشه. در برخی مواقع هم پارامتر سنسور دریچه گاز در دورهای بالا ممکنه دچار ایراد باشه. به دلیل خرابی این سنسور، خودرو در دورهای بالا به خوبی گاز نمیخوره و کشش خودرو کم میشه که باید این سنسور رو از نظر پارامتری بررسی کنیم و در حالت کارکرد خودرو پارامتر زاویه دریچه گاز رو بررسی کنیم. همچنین ایراداتی که باعث میشه کشش خودرو پایین بشه، در برخی خودروها شما نیاز به زمانبندی دقیق سوپاپ‌ها هستید که به صورت دستی اونها رو باید حتما تنظیم کنید. در موتورهای یورو مثل پراید، مثل پیکان، فیلرگیری باید انجام بدید که البته من ویدیوی فیلرگیری رو به صورت کامل آموزش دادم، در کانال هم گذاشتم، لینکش این بالا میذارم. در برخی موتورها مثل موتور X37 پژو شما باید شیمگیری انجام بدید. اگر شیمگیری درست نباشه و فشار مانیفول یا همون فشار سنسور مپ رو در دستگاه بررسی کنید، می‌بینید که فشار مپ بسیار بالا هستش و با شیمگیری این مشکل برطرف میشه. همچنین برخی خودروها که نیاز به فیلرگیری و شیمگیری هستن، مثلا پراید، پیکان، نیسان وانت نیاز به فیلرگیری هستن، شما باید با فیلرگیری و تنظیم درست زمان باز و بسته سوپاپ‌ها این ایراد رو برطرف کنید. اگر این فیلرگیری از بین بره، درست نباشه، استاندارد نباشه، مطابق با شرایط موتور و در واقع فصل و اون کارکرد موتور درست نباشه، باعث میشه که خودرو کشش پایین داشته باشه. از طرفی شیمگیری هم در مثل موتورهای X37 پژو باید به صورت کامل، دقیق و استاندارد صورت بگیره که کشش خودرو پایین نیاد. اگر شیمگیری درست نباشه در پارامترهای دستگاه دیاگ، شما دقت بکنید که پارامتر سنسور مپ یا فشار مانیفول بالاتر از استاندارد هستش و از این طریق میتونید تشخیص بدید که احتمالاً شیمگیری نیاز باشه. بعضا هم صدای شیم ها در این موتور به گوش میرسه، یا در موتور پراید هم صدای فیلرها. همچنین سیستم جرقه زنی خودرو، کوئیل ها، شم ها، بوت یا وایرها و شم ها اگر معیوب باشن، مثلا اگر شم ها کثیف شده باشه، روی اونها دچار سولفاته باشه، روغن زدگی باشه روی شم، از طرف ممکنه خود شم عمر اون تموم شده باشه، فرسوده باشه، پلاتینا خورده باشه، این عاملی هستش که باعث میشه خودرو کشش پایین داشته باشه. همچنین کوئیل اگر سیپیچ ثانویه اون به خوبی در واقع ولتاژ درستی رو در واقع برای شم ها نفرسته، باعث میشه که خودرو در دورهای بالا کشش پایینی داشته باشه. از طرفی ایراد دیگه‌ای که باعث میشه خودرو توان و کشش پایینی داشته باشه، ایراد مکانیکی ناشی از سوختن واشر سرسیلند هست. اگر واشر سرسیلند سوخته بشه، بین سیلندها، بین محفظه احتراق راه پیدا میشه و کمپرس اونها پایین میاد و همین عامل باعث میشه کشش موتور پایین. یک ایراد دیگه هم که باعث کشش پایین خودرو میشه، سیستم هوارسانی اون هستش. اگر مسیر هوایی که به مانیفولد سرد میرسه از فیلتر هوا گرفته، دریچه گاز گرفته، در خودروهای توربو، در خود توربو ایراد داشته باشه، این هوا اگر به صورت کاملا تمیز و درست و بدون گرد و خاک و به صورت میزان حجم درستی وارد محفظه احتراق نشه، اصطلاحاً خودرو کم میاره و این کم بودن میزان هوای ورودی تاثیر مستقیم روی شتاب و کشش پایین خودرو داره. یکی از سنسورهای دیگه هم که روی کشش پایین خودرو تو سربالایی‌ها تاثیر میذاره، سنسور اکسیژن هستش. سنسور اکسیژن وظیفه تعیین و اندازه‌گیری مقدار اکسیژن در گازهای خروجی رو به عهده داره که ایشون بر حسب این مقدار اکسیژن موجود در گازهای خروجی میزان پاشش رو غنی یا رقیق، کم یا زیاد میکنه. خب حالا اگر سنسور اکسیژن معیوب باشه، دو تا حالت ممکنه به وجود بیاد: یا بسیار مصرف سوخت بالا میره، شتاب شما تغییر نمیکنه، یا عیبی که وجود داره سیستم رو در واقع غلیظ نشون میده به صورت نادرست،
میزان سوخت اکسیژن رو کم اندازه گیری میکنه، یعنی سوخت بیشتر از هوا پاشش شده در واقع محفظه احتراق که از دودهای خروجی متوجه میشه اکسیژن کم هستش و CPU میزان پاشش رو کم میکنه. این حالتی هستش که شما میبینید تو سربالایی‌ها، تو سبقت‌ها و تو دورهای بالا موتور کم میاره. ایراد دیگه ای هم وجود داره که باعث کشش پایین موتور میشه، اون هم در واقع مربوط به سیستم انتقال قدرت هستش، گیربکس. وقتی دیک صفحه شما ضعیف باشه شما متوجه میشید که موتور گاز هرز میخوره، موتور گاز میخوره ولی اون حرکت آنچنانی رو نداره که این هم عاملی هستش که کشش موتور، کشش خودرو پایین باشه. یک ایراد دیگه هست که شما ممکنه لاستیک های خودرو باد اون تنظیم نباشه، استحکاک بین لاستیک و جاده زیاد از حد بالا باشه و این باعث میشه که یک کشش قطعی به وجود بیاد و این خودرو توان لازم رو برای غلبه بر اون استحکاک نداشته باشه و شتاب خود رو پایین بیاد. یا ممکنه استفاده نادرست از رینگ ها و لاستیک های غیر استاندارد با پهنای بزرگتر استفاده کنید که اون هم باعث میشه که خودرو کشش پایینی داشته باشه. در مورد سوخت هم این رو خدمتتون عرض کنم. اولا ممکنه برخی مواقع سوخت به شدت کثیف باشه، نامرغوب باشه که این 100% هستش، اما شما باید حتما فیلتر بنزین خود رو تعویض کنید. هر 12,000 کیلومتر 10 تا 12,000 کیلومتر فیلتر بنزین صافی بنزین رو تعویض کنید و از این طریق جلوگیری کنید از اینکه بنزین نامرغوب و کثیف وارد محفظه احتراق بشه. اگر فیلتر بنزین چیپ بشه در دورهای بالا، زمانی که شما پدال گاز رو بیشتر فشار میدید و حتی سربالایی‌ها به شدت کشش موتور پایین میاد. از طریق زیر پمپ بنزین هم یک فیلتر و یک صافی هستش که اون رو هم باید دقت کنید هر چند سال یک بار، حالا هر بسته به کارکرد موتور، معمولا بین 100,000 تا 150,000 کیلومتر اون صافی باید تعویض کنید که متاسفانه درباره تعویض این صافی هیچ دقتی صورت نمیگیره و هیچ اطلاع رسانی هم از طرف همکاران ما صورت نمیگیره که امیدوارم که این مورد رو هم توجه داشته باشید. ضمنی که سوزن‌های انژکتور هم اگر گرفته باشن پاشش رو به صورت کم و خارج از استاندارد، کمتر از میزان استاندارد صورت میدن که این هم باعث میشه که خودرو توان کافی برای کشش و سربالایی یا سبقت یا در دورهای بالاتر کم بیاره. خب دوستان ممنونم که این ویدیو تا مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. این ویدیو برای دوستانتون بفرستید، لایک و کامنت فراموش نشه. اگر خودروی شما همچین مشکلی داشته، یعنی کشش اون پایین بوده، شتاب و توان اون پایین بوده و مشکلاتی بجز اون مشکلاتی که من عرض کردم بوده، حتما تو قسمت کامنت ها با ما درمیون بذارید. ضمن اینکه اگر سوالی دیگه ای دارید یا مشکلاتی براتون پیش اومده در قسمت کامنت ها با من درمیون بذارید، من و دوستان حتما پاسخ بدیم. موفق و مؤید و پیروز باشید.